بسیار مادران تاجیک در انتظار فرزند هستند که حاضر بچم می بیاید، حاضر بچم می درآید. دایم چشمشان به تیرزه و بدر است که محیط آنها را دیگرگون کرده است که نه یادی وطن، نه یادی مادر میکنند، نه یادی فرزند. پس قصه از همسایه‌ام را من به یاد میارم. یک لحظه وقت شما را میگیرد. ای پسر، برخیز و دو که مادر زارت گذشت، مادر دلسوز و بی آزار و غمخوارت گذشت. تو گرد، تو در این شهر غریبی بی خبر، تنها و زار. مادری در یاد تو در غم گرفتارت گذشت. تو نمیدانی ولی او آخران بیمار شد. مادری بیچاره و از درد بیمارت گذشت. از سحر تا شام پسی در انتظارت می نشست. مادری در انتظار ایستاده بیمارت گذشت. دایما از تو به ما می گفت، می خندید او، می گفت بچم این بچم، دایما تعریف می کرد. مادری خوش چقچق و به حد خاکسارت گذشت. گاه گاه از حوله ما آب می بود با ستیل. مادری آزاده و هم تازه دیر دارد گذشت. زندگی تلخ است و شیرین، صبر می باید کنی. مادری پر صبر و خوشگفتارت از دنیا گذشت. در شبانگه یاد مادر میبرد از دیده خواب. مادری بیچاره چشم در ره فرزند بی پروار گذشت. اوه مادر، سجده آرم